نکته تربیتی که بسیار مهم است او درباره استقامت است و درباره ثابت قدماندو در زندگی خو انسان است که در مختلف مسائل ها و مشکلات روبرو میشنه و از تمام که زیاد در مقابل گناه انسان باید استقامت نشو بده، در مقابل از اینکه دین در ضعیف میشه و یک جهاد را انسان شروع کرده، یک تحریک را انسان شروع کرده، یک نهضت را انسان شروع کرده، انسان که باید ثابت قدم بمونه و از تمام که زیادتر امی که مو پیروکار ابا عبدالله علیه السلام هسته، پیروکار امام زمان علیه السلام هسته، زیر سایه پرچم امام زمان علیه السلام که زندگی مونی باید مو ای ثابت قدمی خود حفظ کنیم. سروران عزیز، بسیاری از افرادها را انسان میگرند در زندگی خو. قبلا هم در یک جای ما گفتم که اوایل زندگی خو امام زمانی بوده و آخرا که استطوق مکدی که از قافله عشق امام زمان علیه السلام و از پیروکاری امام زمان علیه السلام از دایرهشی بور شده. این مو دمنی زندگی خو میگرنیم، مختلف افرادها را انسان تجربه ها را انسان میگرنه، من تاریخ میگرنه. بعضی از انسان ها هم دوباره برگشت کردن و دوباره آمدن به طرف از این خاندان آمده. لذا یکی از درس های مهم عاشورا و یکی از درس های مهم تحریک ابا عبدالله علیه السلام او ثابت قدم بودو هسته. در زیارت عاشورا ما میخوانیم عزیزان من که اللهم ارزقنی شفاعت الحسین یوم العروض، او روزی که در روز قیامت شما وارد میشی، به قیامت وارد میشی، به محشر وارد میشی، مور شفاعت امام حسین علیه السلام نصیب کنه. و ثبت لی قدم صدق عندك مع الحسین و اصحاب الحسین، و اونهایی که شفاعت از اونهای مور نصیب کو که اونها ثابت قدم بودن. ایرا امام های از مو دمنی مختلف دعاها، مونی مختلف زیارتها ای ثابت قدمی عاشورایان را و ثابت قدمی تحریک ابا عبدالله علیه السلام را برای شما بیان مونه. جلوگر شد و نمایا شد ثابت قدمی از این خاندان. امام سجاد علیه السلام مگه ما بسیار ضعیف بودم، مریض بودم، ناتوان بودم، مگه در آخرین شبهایی که در آخر شب عاشورا دیدم که امام حسین علیه السلام که اصحاب خود رو گفتگو مونه، که اصحاب خود رو سخن مونه و شما بارها شنیدین، لیکن ما میخواهیم از این انگل باید شما نگاه کنین، از این دید باید شما نگاه کنین که امام حسین علیه السلام مگه که چراغ را ما خاموش مونم بریم شما. لیکن امی جنبه ثابت قدمی از این بزرگوارا و یاران با وفایشی هسته که هر کدام شی مگه هزار مرتبه جان از ما قربان شنم و تو را ایله نمیدی. درس است از من، درس که مو شما از عاشورا باید بگیریم. مو پایبند دین خو، مذهب خو، اقدارهای اخلاقی اهل بیت علیهم السلام که بیان کرده، مو باید پایبند باشیم، مو باید ثابت قدمی باید نشو بدیم. و همزو خاطر یک زمانی ما سخنرانی میکردم درباره عاقبت بخیری که اللهم اجعل عواقب امورنا خیرا. در این زمانی پرتلاتوم، در این زمانی که لحظه انسان نه از مرگ خو اطلاع داره، نه انسان از عاقبت خو اطلاع داره که کی گمراه شونه و کی انسان را گناها و دنیا و ماحول و شرایط زمان و میډیا و سوشل میډیا انسان را گمراه کنه، هیچ لحظه ای که است بریش اعتبار نماند. زانی من برادرانی من، مرگ که است اموت تلوار مرگ بریش سرای از موسته، اموتر تلوار و شمشیر گمراهی موشمو را در احاطه کده شاید که است بگره عبدالله. لذا از زانی من ناجوریا را انسان توغ مونه، بیماریا را انسان توغ مونه، ویروس کرونایی که خدا از دست از این مور نجات بیده انسان توغ مونه، هیچ وقت هیچی گارانتی نمانده مو شما که توغ کنی که مو زنده ممنی یا نممنی. خب چرا انسان کاری کنه که استقامت شیره و ثبات شیره و ثبات قدمی شیره او را کسته از گیرشی بگره. انسان سعی و کوشش کنه، واقعا خدا شاهده والله بالله که این رای را که مو انتخاب کردی و این مجالس را که مو انتخاب کردی، این مینه ها مو شما را میرسندن در رای امام حسین علیه السلام. و اگر مو کم ثابت قدم نشو بدی خود خوره، مو میتنی خود خوره بچاو کنی از این وسوسه های شیطان، از وسوسه های شیطان.
امام حسین علیه السلام در شب عاشورا گفتگویشی تمام نمیشه رو مینگرنی که از اولین نفر که بارها شما شنیدین، لیکن از این دید باید، از این دایرکشن باید توقع کنیم که ابوالفضل عباس بال میشه و وفاداری خوره و ثبات قدمی خوره و امو استقامت خوره در خدمت ابا عبدالله علیه السلام، خدمت امام وقت از خود نشون میده که ما نه امامت رو ایله نمیدم، این استقامت نشون میده، این ثبات قدمی از این بزرگوارا را نشون میده. لذا وقتی که استقامت را شما توقع کنی، استقامت در چند مراحل زندگی بسیار بسیار ضروریه. یک، در مسائل اقتصادی و مسائل دنیوی و مشکلاتی که انسان در بر میگیره، اونجا انسان باید استقامت نشون بده، اونجا انسان باید ثابت قدمی نشون بده، اونجا انسان باید مقاومت کنه، اونجا انسان باید منش اینقدر انرژی باشه که مشکلات چی را زمینگیر نکنه. این ثابت قدمی را هم علم نفسیات و هم روانشناس ها و هم روایات که است تاکید کرده که در روبروی مشکلات باید انسان ثابت قدم باشه، هم انسان از جهت فردی خو هم از جهت اجتماعی که یک بحران و یک کرایسیسی که برای یک سوسایتی مایا، برای یک ملت مایا، برای یک قوم مایا، حتی برای یک خانواده اگر مایا عزیزان من سروران عزیز، اونجا انسان باید استقامت نشون بده، اونجا باید انسان پایداری نشون بده. کلانترین درسی از ابا عبدالله علیه السلام خو مو استقامت میگیری. لذا در تمام مراحل زندگی کرایسیس هایی که انسان در بر میگیره، اونجا انسان که است باید استقامت نشون بده، اونجا ثبات نشون بده. اولین نفر ابوالفضل عباس علیه السلام بال شد که مولا ما ثابت قدم ممنون در تاخیر لمحه. ثابت قدمی ابوالفضل عباس شما توقین که انسان واقعا حیران ممنون که شمر مایا، چون که از طرف مادر حضرت عباس علیه السلام شمر یک قبیله، یک هم قبیله بودن، یک قسم موگی که میتونی بگی رشته داری بود. آمد امان نامه ورد از عبیدالله ابن زیاد و ابوالفضل عباس را گفت که تو امام حسین ایلک و بیا طرف از مو تور امان نامه میدی، یعنی مو شرط لکاینی که تور مو ضرر نمیدی بلکه انعامات کست میدی. ابوالفضل عباس که واقعا بزرگوار عجیب شخصیت بوده که امام صادق علیه السلام، امام سجاد علیه السلام خطاب مگر نافذ البصیره بوده، صاحب بسیار بصیرت بوده ابوالفضل عباس. شیمر لان مونه، شیمر کست سرزنش مونه و شیمر کست آپس رایی مونه. مگر ما چطور میشه که فرزند امام علی، فرزند علی مرتضی را و امام وقت را که ما باید مطیع محض یزی باشیم، مظهر ولایت یزی زندگی مونو ما اور تنها اله بدیم، این ثابت قدمی را نشون میده عزیزان من.